اختصاصی دارک موزیک 78 ریمیکس بای سعید شریفی. صورت بین قب دوتا جشن نیمه خوب با خود و بی حساب به زمین و بی حسار. اینو یعنی منم یعنی کم، یعنی دقیقم دوستی که قریبه. زام سخته ولی دنیام شیرین، تلخی رنگه ای کاشگینی رو تن تقویمه. من اینو فهمیدم یه دنیاست که یه رو همه پس میده. یه روم واسه خودم، یه بوم واسه خدا، با رنگای قشنگ نه رنگای گلا. عمیق‌تر ببین یه دستم سفید و من بپرس و سنگر تو جنگم که خون با خاکش گله. میوش حرف من درختش دلت، انتقام تو رنگش بره. نگام کن یکم نه از پنجره. همم بابت هیچی توضیح نخوام، هرچی میخوای ببر چیزی نزا. این در دیونه روزی 10 بار میره، حال عادیه براش زور تنگیه این نفس. من با این ضربان تند رفیق، با صوت گوشم که برم لالای خون رفیق. جفت چشامو به خون کشیدم و انقدر پارم نمیتونم خوب ببینم. آجی من نشد به چیزی بگم نه، فقط از درد دست چپم میبرم حساب. همه مسیرها رو میرم تا وسط راهو میرینم تو کل قولام تا میزنه با خودم بیشتر همه چی زدم. الان خیلی ساله به خودم سر نمیزنم و جای همه مشتام رو تخت سینم. من و این سیگارا نخ به نخ کشیدنم و بند نفسام شده کی در میون. دیدم فقط میدم تو نمیدم. منگو سیگارم یه بسته تیغ دوریم شیکون که با هر نفس کل سینم بست. دیگه نمیکشیدم بکشم، نه حالت عادی و تحمل میکرد کششم. چقدر انگشت خودم رفت و کشم و چقدر رو با دست خودم تنبیه میشم. من خودم شاکیم آجی، بهم خوش نمیگذر هر جا میرم آجی. یه جوری شده رو فرم باشم یه رو همه ازم میپرسن خوشحالی برا چی. بابا من این نبودم، انقدر روز پخش زمین نبودم. چی میخواستم و چی درم، نگاه دیگه بهم کیاتی که میپرانم. نگارم شب فرشته ها کنار منم که دوست دارم تو رو تو بالم صدا بزنم. وقتی پنجره رو باز میکنم دستای ناز تو میذاری روی شونه هام. اما یه توهمه که وقتی من میفهمم شهشاری میشه روی گونه هام. رو به روی باد هی به خاطر ترچی که داشتم و دادم دونه دونه باخ. اما عیبی نداره وقتی تو دستاتو گذاشتی روی شونه هام. قلادی تنها نذاری رو به دور ما. نگار سامستی تمیدم دادش، نفهمیدی دوست دارم عمیقم با عشق. اومدم تو آخرین طبقه باش، اومد تو ذهنم رفتارای زننده تو میزدم. من بعد یک کار تو دستام بود و قرص میدادم فوش به روزگار که فردامونو کش. تو منو فکر کردی وسط دنیای دیروزم، یه روز جدید میاد اومد تو دیروزم میسوزم. من میدونم میبوزم توی شب لاجوردی، پس باید انگشتمو بکنم به ماشه نزدیک. ما با مرگ قرار بود بکنیم همو ترک، حالا من دارم میرم و تو میمونی تک. چرا عشق تو نمیذاره که ماشه رو بکشم؟ چرا کنار من نیستی مثل قبل؟ روزی که فکر کردی یه چیزی رو از ته دل دوست داری هیچ وقت ولش نکن، ممکنه دوباره تکرار نشه. آدم وقتی تو سن سال توی فکر میکنه بازم پیش میاد. باید 10-15 سال بگذره تا بفهمی که همون یه بارونه که حالت دیگه خوب نمیشه. عشق یعنی حالت خوب باشه. ریمیکس بای سعید شریفی. صدای خستم و میشنوی که تو ماورای حسه، چون که دیگه داریم میرسیم به آخرای قصه. ما تمام و نصف زیر قطره‌های باران، قدم زدم و رسیدم به لحظه های پایان. تو ره سپار آغاز بدون یه دونه غم، تو دوباره ما شدی ولی بدون من. توی این بی‌عدالتی مخفی شهر، آخرین حرفامو میزنم بلکه تخلیه‌شه. حتی توی خواب شبم تنها عشقم تو بودی، تو بودی که خواب شب رو از دو چشمم رو بودی. میدونم حرفامو میشنوی گلم، انگیزم تو بودی تا به جلو پیش روی کنم. ولی حالا چی؟ داغون و بیرمقم که جای پیش رفت فقط دارم میرم عقب. هنوزم میخوامت ولی خیلی ازت دل خورم، خیلی و پر از درد و دلهورم. من همونم که همیشه همه جا ساکته. گفتی ثابت کن منم خدا رو کردم واسطه. دستاتو گرفتم گفتم جا تو قلبم ثابته. من چشماتو کردم توی قلبم نقاشی، ولی تو نمیخواستی که فقط مال من باشی. میگفتم با هم را بیا نذار اسیر درد باشی، ولی تو امروز رو نمیدیدی و هی میگفتی فردا چی. خیلی برات سخت بود که درکم کنی، همش دنبال بهونه بودی ترکم کنی. رفتی و این دل من پر از دلهوره شد. ببین تنها کسی که چشمامو تر کرد تویی. همیشه نزدیکت بودم ولی تو ازم دور بودی. اون وقتا که سرگرمیت بودم زندگیم بودی. چی بگم؟ شاید لیاقت نداشتی تو بد نشی، نمیفهمن چقدر خوب بودی. دنیای گویه شباش طولانی، زن
بناش پول پرست و مرداش تو خالی. پسرک مرد و مرگ لیاقتش نبود، امام جمعه مکه بود زیارتش قبول. فرشته ها رفتن و همه کردن پشت بت، دشمن تو چسبیدی دوست صمیمیت کشتت. یه تلنگر کافی بود که بشکنم، ولی ای خدای بزرگ به هر حال ممنونم از مشتت. گفتم برو، بهم گفتی باش، تو رفتی و من موندم عاشق. فرهاد میدونست کوهو نمیشکند، ولی فقط میخواست از اسمش کنار شیرین یاد شه. قلبمو شکوندی گفتی همینه شیشه، اینم تو پرونده تو ضمیمه میشه. عشق بد چیز بیقانونیه، یکی دور میزنه یکی دیگه جریمه میشه. خیلی درد، خیلی مشکلات، خیلی دعوا، خیلی بیپولی داشتیم. به خیلی ها گفتیم میموندی کاشکی، خیلی زمین خوردیم و نشدیم جوری پاشیم. کلی فاصله با پیروزی داشتیم و یاد گرفتیم دنیا جای پیزوریاش نی. یه سری چیزارم خب نمیشه که گفت، آخه افتاره اینجا میدونی جاش نی. چقدر خوردیم پس کردنی، دیگه حال پارتی و مس کردنی. یاد گرفتیم مرام بعضی رفیقا حتی بدتر از اجنبی. یاد گرفتیم سادت رفیق از رقابت رقیبا خطرناکتره. اونی که میکنه خطر پاکتره، میبره اون که میمونه عقب آخرش. نه حوصله نصیحت دارم، نه سر در میاره کسی از کارم، نمیدونه چیزی کسی دربارم و خودمو بستم به مسیرم کارم. من با یه موج بیمار تکه به کنج دیوار، خسته از همه خسته از خالی بودن جای صدام تو برج میلا. یه زمانی تلفی بود اینجا دلمون سر زانوامون زخمی میشد، اونم کلی آدم میریختن و سرمون گریه نکن خوب میشه، کلی بغلمون میکردن. بزرگ شدیم هی بغلا کم شده زخما بیشتر، هی آدما کمتر دلتنگی بیشتر. Remix by سعید شریفی. نبودی ریختم به هم، انگار زندگیم به چشای تو گیر کرده بد. نبودی ریختم به هم خودم و دنبالت گشتم خونه رو ریختم به هم. نبودی خالی بود جاد تا برگردی، انقدر سوزوندی دلم و پر تاول کردی. دلت تو راحت کردی، انگار تو به نادیده گرفتن عادت کردی. ولی هنوزم ببینمت قلبم تون میزنه، شعرام قافیه هاش برگرد شد. میکردی رگای قلبم خوش، با این عالم جهانم میگیره رنگ از تو. آهای سکوت تو شبهای من، بگو پایان تموم این شبها کین. خندم توی اشکای من، بگو پایان تموم این اشکا کین. یه نگاه بندو توشه، چرا روشن توشه، همه چی قشنگه اما از این بالا مثل بارون زیر چشم. حس شاعرانه ندارم اصلا، یکی از خودم دو این آدم ها خستم که گفت میشم شرای فیریکی فروغ و تلخی حقیقت و شیرینی دروغ. همه گمن و یه جوری نقشن، یا بکنن یا تو فاز پایین و پرچن. یه سری تو همین رنگا میمیرن و یه سری تو نخ جیب و نتیجه چند. حرف نقده نسیمی تو گوش خریدار بیا، من مسیر رو گیر. تنها باشون واسه مفیده مثل من، یکی که سایش سفید. بعضی وقتا حس میکنم خیلی ساکت و بی ارزم، وقتی که اطرافیانم ازم حالتو میپرسن. عشقند این آدم ها خیلی برام سینه سوزه، مجبورم بگم که حالش خوبه سلام میرسون. نمیدونن که منم نمیدونم که کجایی الان، نمیدونن که منم الان از این جدایی فنا. میخوای بگم که اون دیگه منو نخواست پس برم، من چه کردم که به خاطرش تقاس پس بدم. یه سنگ دل که به جز من به یاد همه است، خب حرف قلبمو گرفت به باد تمسخر. همش سیمای زیباتو در مقابل خودم میبینم و میخوام با نبودت مقابله کنم. آخرش با هزاران آیه و قسم هم نموندی، همش با خودم میگم ای کاش از اول نبودی. انتظار چه واژه سختی، اونم واسه یه دل باخته یه عاشق زخمی.